درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف مربع بسیار جذاب و زیبا، موتیف گل توت فرنگی. یک کار بسیار زیبا هست، خیلی کیوت، که قرار هست امروز آموزش این کار رو با هم داشته باشیم. من قبلا یک آموزش موتیف گل توت فرنگی رو براتون گذاشتم، لینکش رو بالا قرار میدم، توی قسمت توضیحات هم هست، میتونید اگه دوست داشتید برید و اون رو هم ببینید. بسیار زیبا هست. من این رو با کانوای آکریل باف و قلاب شماره 3 میل باف زدم که حدود 12 سانتی متر برای من این کار در اومده. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادتون نره. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و یک زنجیره میام درون این حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 12 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. بعد از اینکه 12 تا پایه کوتاه بافتم، بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم به این صورت و یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت نخ حلقه رو هم کامل میکشم. شروع رج دوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. همون جایی که بست زدیم و نخمون رو قطع کردیم، قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم و اینجا حالا 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. و در ادامه زنجیره اول رو رها میکنم، میام از زنجیره دوم روی هر زنجیره یک پایه بست، یک یعنی 7 تا پایه بست. 2 3 4 5 6 و 7. روی خود پایه هم یک پایه بست میزنم، میخوام به این صورت و در ادامه بافت حالا میام یک زنجیره اینجا میزنم و پایه بعدی رو رها میکنم. روی پایه بعدش الگو رو ادامه میدم. یک پایه بست، 1 2 3 4 5 6 7 8 زنجیره دوباره میزنم. زنجیره آخر رو رها میکنم. از روی زنجیره بعدی میام روی هر زنجیره یک پایه بست میزنم. 2 ادامه میدم اون رو. 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بست روی زنجیره ها که زدم. ابتدای بافتم روی پایه هم میام یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه. پایه بعدی الگو رو تکرار میکنم، یک پایه بست 8 تا زنجیره و به همین روش این الگو رو من تکرار میکنم و در نهایت 6 تا از این مدل رگ برگا رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدم، ببینید به این صورت من 6 تا رگ برگ بافتم، یک زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنم درون اولین فضایی که یک پایه بست در واقع بافته بودیم به این صورت. حالا برای شروع رج بعدی اینجا یک زنجیره من میزنم. ببینید ما روی خود این زنجیره ها 7 تا پایه کوتاه بافتیم، یک پایه کوتاه هم که اینجا بافتیم. من به این کار ندارم. این 7 تا پایه کوتاهی رو که بافتیم از روی اولین پایه کوتاهش شروع به بافت میکنم و میام
روی اولین پایش یک پایه بست میزنم. بعدی ببینید یک نخش رو میگیرم، یک پایه کوتاه، میخوام گلبرگمون رو شکل بدیم. بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه کوتاه و در ابتدا بالای کار هم یک پایه بست میزنم به این صورت و حالا 2 تا اینجا زنجیره میزنم. این الگو رو تکرارش میکنم از انتها، از این آخر که بافت. از پایه بعدی یک پایه بست میزنم، پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه میخوام بلند، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه کوتاه و در آخر یک پایه بست میزنم به این صورت تا به اینجای گلبرگمون. حالا در ادامه این قسمت بافت که یک زنجیره زده بودیم هم اینجا هم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم و میام روی زنجیره بعدی تکرار میکنم. روی 7 تا رگبرگ بعدی 7 تا پایه که اینجا داریم هر کدوم یک پایه به این صورت ادامه میدیم. ابتدا یک پایه بست، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه متوسط، بعدی یک پایه کوتاه و در آخر یک پایه بست. 2 زنجیره میزنم از پایه بعد میام ابتدا روش یک پایه بست میزنم، پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعد یک پایه متوسط و پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه کوتاه و روی پایه آخر هم میام یک پایه بست میزنم و به این ترتیب ما گلبرگ دوم رو هم شکل دادیم به این صورت. و در ادامه در فضای بین 2 تا این رگبرگ روی این زنجیره یک پایه بست همینجا میزنم، یک زنجیره میزنم و این الگو رو میام روی رگبرگ های دیگه به همین صورت بافته شده اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت من گلبرگ ها رو تقریبا کامل کردم. بعد از گلبرگ آخر توی این فضا هم یک پایه بست میزنم و یک زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه بستی که روی گلبرگ اول داشتم هم یک پایه بست میزنم. حالا اینجا یک زنجیره میزنم و به این زنجیره یک مارکر میدم تا ابتدای رژ رو داشته باشم به این صورت و از روی پایه بعدیش شروع میکنم. روی همون لوپ پشتی در واقع یک نخ رو میگیرم و 7 تا پایه بست میزنم. یک در واقع دورگیری بافت است. 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی ببین این بالا ما 2 تا زنجیره داشتیم دیگه، اولین زنجیرش میشه پایه هفتم، بست هفتم. به این صورت 7 تا رو که کامل کردم 2 تا زنجیره میزنم و از روی زنجیره بعدی شروع میکنم 7 تا پایه بست هم این سمت میزنم. 1 2
3 4 5 6 و 7. به این صورت که این گلبرگ کامل دورگیری شد. حالا در فضای این زنجیره همون صورتی رنگ میام یک پایه بست هم اینجا میزنم به این صورت و ادامه میدم. میام روی دسته بعدی 7 تا پایه بست میزنم. روی گلبرگ بعدی منظورم هست 2 3 4 5 6 و 7. بعد از هفتمی 2 زنجیره میزنم و از سمت دیگه الگو رو تکرار میکنم روی 7 تا پایه بعد. 1 زنجیره ها رو فراموش نکنید. 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو که بافتیم این وسط رو هم میگیرم، یک پایه بست هم اینجا میزنم و میام روی گلبرگ بعدی الگو رو به همین صورت تکرار میکنم. ما 2 تا از گلبرگ هامون رو به این در آخر رنج به این صورت ما کارمون رو به اتمام رسوندیم. بعد از بست های روی گلبرگ توی این قسمت هم یک پایه بست میزدیم و میام روی پایه‌ای که بهش مارکر داده بودم هم یک پایه بست میزنم. مارکر رو دیگه در میارم، روی همون پایه یک پایه بست میزنم، یک زنجیره و نخ رو اینجا قطعش میکنم و به این ترتیب ما در واقع حالا میخوایم ما برگ های گل رو بافت بزنیم. با رنگ سبز یک گره سر قلاب دارم و ببینید ما توی رج اول که پایه ها رو بافت می زدیم یک پایه رو ما اینجا رها می کردیم. ببینید این پایه های رها شده هست. خب روی این پایه قرار هست بافت بزنیم. قلاب رو ببینید از این قسمت زیر برگ ها اینجا گلبرگ ها این جایی هست که در واقع بین 2 تا گلبرگ بست می زدیم. قلاب رو وارد می کنم، دور همون پایه رها شده میبرم پشت بافت و یک پایه کوتاه اینجا میبافم و در ادامه حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم. میام زنجیره اول رو رها میکنم، روی از زنجیره دوم یک پایه بست، این بست اول رو بهش یک مارکر میدم و به این صورت روی 9 تا پایه در واقع باید بست بزنیم. یکیشو که بافتم، 2 3 پایه بستاتون یه خورده زیاد صفر نکنید، 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه بست زدم. زنجیره اول رها شده روی اون 10 تایی ها. خب بعد از 9 تا پایه بست میام روی خود پایه هم یک پایه بست میزنم، روی خود پایه کوتاه یک پایه بست هم اینجا میزنم. حالا یک زنجیره میزنم، میام قسمت بعد تکرار میکنم بین 2 تا گلبرگ این قسمت قلاب رو وارد میکنم، روی پایه رها شده قلاب رو به پشت میچرخونم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم به این صورت و ادامه میدم. 10 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا زنجیره که زدم پایه اول رها میشه، از پایه دوم 9 تا پایه بست، 1 2 و 9 روی خود پایه کوتاه هم یک پایه بست میزنم و در ادامه یک زنجیره میزنم. میام بین گلبرگ بعدی قسمت
قلاب رو وارد میکنم، پایه رها شده رج 1 به پشت میچرخونم، 1 پایه کوتاه و الگو رو به همین روش تکرارش میکنم و در نهایت ما باید 6 تا از این رگ برگ ها رو بافت بزنیم. کاملش میکنیم. در آخر رج 1 زنجیره رو زدیم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و به این صورت من 6 تا از این رگ برگ ها رو کامل کردم. حالا برای شروع رج بعدی میایم روی این رگ برگ اولی که بافته بودیم، ابتدای بافتمون 1 پایه روی این 9 تایی ها بست میزنیم. پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه بلند و پایه بعد 1 پایه بلند 3 مرحله ای. به این صورت که ابتداش رو میبافم 1 2 و 3. به این صورت. پایه بعدی 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه کوتاه و پایه بعد 1 پایه بست میزنم. حالا اینجا من 2 تا زنجیره میزنم، مارکر رو در میارم و ادامه میدم. پایه بعد 1 پایه بست، بعدی 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه متوسط، بعدی 1 پایه بلند، پایه بعد پایه بلند 3 مرحله‌ای. به این صورت یعنی توی 3 مرحله من اون رو بافت میزنم و پایه بعد میام 1 پایه بلند میبافم، پایه بعدی 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه بست میزنم. به این صورت یکی از برگ هامون رو ما دوباره اینجا شکل دادیم. حالا میام روی این قسمت، این زنجیره که اینجا داریم، توی این فضای بین دوتا 1 پایه بست هم اینجا میزنم. به این صورت و میام روی برگ بعدی درست مثل چیزی رو که بافتم این قسمت میام ادامه میدم. روی اولین پایه از اون 9 تایی ها ابتدا 1 پایه بست، بعدی 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه بلند، 1 پایه متوسط، بعدی 1 پایه بلند و پایه بعد 1 پایه بلند 3 مرحله‌ای. به این صورت. بعدی پایه بعد 1 پایه بلند ساده، پایه بعد 1 پایه متوسط، بعدی 1 پایه کوتاه و پایه بعد 1 پایه بست، 2 زنجیره. از سمت دیگه الگو رو تکرارش میکنم. ابتدا 1 پایه بست، بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه متوسط، پایه بعد 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه بلند 3 مرحله‌ای و پایه بعد 1 پایه بلند ساده، پایه بعد 1 پایه متوسط، بعدی 1 پایه کوتاه، پایه بعد 1 پایه بست.
و در فضای بین این دوتا برگ هم یک پایه بست میزنم و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم روی بقیه رگ برگ هایی که دارم و اون رو کاملش میکنم. بعد از اینکه برگ ها رو به اتمام رسوندیم توی فضای آخر هم بین دو برگ یک پایه بست میزنیم و روی اولین بستی که زده بودیم یک بست دیگه و رج بعدی رو شروع میکنیم. یک زنجیره میزنیم، باز هم به همین زنجیره میام یک مارکر میدم و ادامه میدم. روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بست میزنم و به همین ترتیب دورگیری میکنم. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی رو که بافتم 2 زنجیره میزنم، از پایه بعدی شروع میکنم، 9 تا پایه بست دیگه میزنم. 2 3 4 5 6 7 8 و پایه آخر 9 به این صورت. و روی این قسمت هم یک پایه بست میزنم، به این شکل میشه بافتمون. میام روی برگ بعدی از اولین پایه شروع میکنم و دوباره روی هر پایه یک پایه بست میزنم و تکرارش میکنم، درست مثل چیزی که بافتیم. این رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. خب به آخر رش که رسیدیم، من توی این فضا هم یک پایه بست بافتم. حالا مارکر رو در میارم و بست میزنم به همین پایه‌ای که روش مارکر بوده و یک زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم به این صورت. الان گل کامل شده، برگ‌ها کامل شده. حالا میخوایم یک فضاهایی رو ایجاد کنیم با رنگی که قرار هست دور موتیف رو بگیره. اون رو بافت بزنیم و تبدیل در واقع به مربعش کنیم. این پایه بست هایی که اینجا داشتیم 1 2 3 4 5 6 7، روی هفتمی از بالا، روی دومی از پایین. خب اینجا، ولی از پشت بافت میام یک لوپش رو میگیرم، چون که پشت هست یه خورده گرفتنش شاید سخت بشه و همینجا یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا میام پشت برگ، یک نخ هم از اینجا من میگیرم طوری که روی بافتمون مشخص نشه. یک پایه کوتاه و 3 زنجیره به این صورت. خب و دوباره میام همین قسمت پایین روی دومین پایه‌ای که بافتم، یا اگه از بالا بشمارید 1 2 3 4 5 6 7 و یک پایه کوتاه اینجا میبافم. حالا میخوام بیام روی برگ بعدی دیگه زنجیره اینجا نمیزنم، بدون زنجیره میام یک نخ دوباره اینجا میگیرم، یک پایه کوتاه، حالا 3 زنجیره پشت برگ، یک نخ هم اینجا میگیرم طوری که روی برگمون مشخص نباشه، یک پایه کوتاه 3 زنجیره و میام این قسمت اون رو تکرارش میکنم. یک پایه کوتاه، برای رفتن به برگ بعدی زنجیره نمیزنم و مستقیم میام یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه همینجا میبافم، حالا 3 زنجیره. به این صورت دور تا دور اون رو ادامه میدم و در واقع رج رو کاملش میکنم.
کامل کردم میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که این قسمت بافته بودم به این شکل. حالا ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا فضای زنجیره‌ای من اینجا بافت زدم. حالا میخوام کار رو تبدیلش کنم به مربع. پس کار رو میچرخونم میارم روی بافتم و با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. به این صورت 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط. این یک گوشه بافتم هست که در ادامه اون رو کامل، یعنی توی برگشت میام اینجا اون رو کامل میکنم. یک پایه بلند، همونجا یک پایه متوسط. روی پایه کوتاه یک پایه متوسط میبافم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه متوسط و 2 تا پایه کوتاه میبافم. حالا اینجا این گلبرگ صورتی رنگ رو میارم رو، از پشت بافت یک داشته باشه. خب یک نخ میگیرم و یک پایه بست میزنم. به این صورت و در ادامه حالا این 2 تا پایه کوتاهی که اینجا دارم رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم، یک پایه متوسط، روی پایه کوتاه یک پایه متوسط. فضای بعدی میشه فضای گوشه کارمون. پس توی این فضا یک متوسط، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند و یک پایه متوسط. به این ترتیب گوشه بافتمون رو شکل دادیم و در ادامه باز هم گلبرگ رو میارم، از پشت بافتم پشت گلبرگ یک نخ میگیرم و یک نخ به این صورت میگیرم، یک پایه بست میزنم. این 2 تا پایه کوتاه رو رها میکنم. فضای بعد یک پایه متوسط، 2 تا پایه کوتاه، روی کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. فضای بعدی 2 پایه کوتاه، یک پایه متوسط و گلبرگ بعدی رو باز هم میارم و از پشت کار میام یک نخ میگیریم و یک پایه بست میزنم. 2 تا پایه کوتاه رو رها میکنم. فضای بعدی یک پایه متوسط و 2 پایه بلند گوشه بافتمون هست. 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و توی همون فضا یک پایه متوسط. فضای بعدی یک پایه متوسط میبافم، 2 پایه کوتاه و باز هم گلبرگ رو میارم، پشت گلبرگ یک نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. 2 تا پایه رو رها میکنم. فضای بعدی 2 پایه کوتاه، یک پایه متوسط، روی کوتاه یک پایه متوسط، در فضا یک پایه متوسط گوشه هست. گوشه سوم 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند و یک پایه متوسط می بافم. ادامه میدم. گلبرگ بعدی رو میارم، از پشت کار نخ میگیرم، یک پایه
بست میزنم، 2 تا پایه رها میشه. توی فضای بعدی 1 پایه متوسط، 2 پایه کوتاه میبافم. روی پایه 1 پایه کوتاه، در فضا 2 کوتاه، 1 پایه متوسط و ادامه. گلبرگ آخر رو هم میاریم و از پشت گل در واقع نخ میگیریم، 1 پایه بست هم اینجا میبافیم. حالا میایم اینجا، میشه گوشه ابتدایی بافتمون. توی این فضا 1 پایه متوسط و 2 پایه بلند میبافم. اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. بدون زنجیره میام روی زنجیره شروع رج 1 پایه در واقع متوسط میبافم. اینجا فضاش اینجا سلام گوشه. خب و به این ترتیب بافت رو کامل کردم. حالا در ادامه اینجا من 2 زنجیره میزنم و میام روی همین پایه 1 پایه بلند میبافم. این میشه 1 پایه بلند، این هم 2 تا و ادامه میدم روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. ادامه میدم تا گوشه. 10 11 12 13 14 15 16 و توی گوشه 17 و 18 تا پایه بلند به این صورت بافتم. حالا بافت گوشه میرم، 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، 2 تا پایه بلند رو به این صورت تکرار میکنم و از این قسمت حالا شروع به بافت میکنم. از روی اولین پایه روی هر کدوم از پایه هام 1 پایه بلند میبافم. دقت کنید این قسمت اتصال قبل و بعدش رو پایه بافته باشید. به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون ادامه میدیم به این شکل. خب دور تا دور اون رو کاملش میکنیم. توی گوشه هم که 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند میبافیم. به آخر رج که رسیدیم توی فضای گوشه 2 تا پایه بلند میبافیم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنیم. 1 پایه متوسط میام روی زنجیره شروع رج میبافم، دومی زنجیره. اینجا فضای گوشه است که تو برگشت دوباره کامل میکنم. باز هم 2 زنجیره میزنم. اینجا چون که گوشه بافت میشه پس میام همینجا 1 پایه بلند دیگه هم میبافم. این گوشه بافت است که توی برگشت میام کامل میکنم و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافم تا به گوشه بافتم برسم. به گوشه بافت که رسیدم در فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند رو میبافم و از روی پایه بعد یعنی اولین پایه ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها 1 پایه بلند میبافم و به این ترتیب این رج رو به اتمام میرسونم و البته این موتیف رو. به آخر رج که رسیدم 2 تا پایه بلند تو فضای آخر رج بافتم تو فضای گوشه. 1 زنجیره اینجا میزنم و روی زنجیره دوم شروع رج 1 پایه کوتاه میبافم و اینجا نخ رو قطعش میکنم به این صورت و حالا میتونم اون رو ببرم پشت باف نخ اضافه رو و پنهونش کنم به این صورت. خب امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه.
لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.